اللهم صل على محمد و آل محمد و اسمع ندای دانادیتک و اسمع دعای دادعوتک و اقبل علی اداناجیتک فقد حربت الیک و وقفت بین یدیک. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. لا حول ولا قوه الا بالله العلی العظیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام على سیدنا و نبینا ابی القاسم المصطفی محمد. و على آله الطیبین الطاهرین سیما بقیت الله فی الارضین و اللعن على اعدائهم اعداء الله اجمعین. اللهم کل ولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیه و على آبائه فی هذه الساعه و فی کل ساعه ولیا و حافظا و قائدا و ناصرا و دلیلا و عینا حتی تسکنه ارضک طوعا و تمتعه فیها طویلا. توفیق داریم این شبها محور سخنمون این جمله امام حسین علیه السلام است: انما خرجت لطلب الاصلاح فی امت جدی. من برای اصلاح در امت جدم قیام کردم. موضوع سخنمون رو اصلاح قرار دادیم. اتفاقا یک مجله رو عتبه حسینی با بعضی از دوستانی که در ایران هستن چاپ میکنن که حالا من حدود 25 تا شمارش رو بیشتر ندیدم، حتما بیشتره. عنوانش همینه این مجله، البته عربی است، الاصلاح الحسینی اسم مجله همینه، یعنی در واقع نشریه است و مقالات خوبی هم داره. عتبه حسینی چاپ میکنه، الاصلاح الحسینی. خب بحث مهمی است، اتفاقا از اون کلماتیه که میشه خوبم باش بازی کرد. هر کسی از زن خود شد یار من. ممکنه یک کسی اسم فسادم بذاره اصلاح، کما اینکه قرآن میفرماید به منافقین میگن لا تفسدوا فی الارض قالوا انما نحن مصلحون، میگن فساد نکنید، میگن نه ما مصلحیم. لذا حتما باید معیار داشته باشه، حتما باید ملاک داشته باشه، رها نباشه. اصلاح یعنی به سامان رساندن، اصلاح یعنی بهینه کردن، اصلاح یعنی درست کردن. نمیشه خراب کردن از چه بذاری اصلاح کرد. اصلاح یعنی نیکوگردانیدن، اصلاح یعنی از بین بردن یک خرابی. گفتیم زوج متضاد در مقابل فساد. اصلاح یعنی اینی که در واقع یک عوارضی، یک پیرایه‌هایی رو برداری، چیز صحیحی رو جاش بذاری، نادرست رو بردن و درست رو جایگزین کردن، این معنای اصلاح. حالا بد نیست یه اشاره بکنم به عهدنامه مالک اشتر، چون بالاخره این سخنرانی پخش میشه، بعضی مسئول هم شاید به گوششون برسه. در آغاز عهدنامه مالک اشتر که نامه 53 نهج البلاغه است، از بلندترین نامه های نهج البلاغه است، که میدونید بعد از آنی که محمد ابن ابی بکر رو تو مصر شهید کردند و مالک اشتر رو شهید کردند و بالاخره امرعاص حاکم شد بر مصر، این نامه های امیرالمومنین رو پیدا کرد. اینو ابن ابوالحدید نوشته. ابن ابوالحدید 700 سال پیش بوده، یه شرح نهج البلاغه نوشته، میگه هرچی نامه و اینا بود از مصر جمع کردن آوردن پیش معاویه، گفتن اینا رو پیدا کردیم، چون بالاخره گرفته بودن دیگه، مصر رو گرفتن از دست اینا و بهش گفتن اینا رو آتیش بزن یا دور بریز. گفت شما عقلتون نمیرسه،
اینا اصول کشورداریه، باید نگه داریم. ببینیم علی ابن ابی طالب برای اداره یک حکومت نظراتش چی بوده. و ابن عبدالحدید میگه یکی از اونها همین عهدنامه مالک اشتر بود که جورج جرداق، میدونید جورج جرداق سال 93 در 88 سالگی از دنیا رفت. عاشق امیرالمومنین بود، عاشق بود. اصلا بالا خونش یه سنگ زده بود، لا فتا تابلو زده بود، الا علی لا سیف الا ذوالفقار. خیلی حضرت امیر دوست داشت. توصیه میکنم از این جوانترها کتابش رو بخونید. کتابش ترجمه شده، الامام علی صوت العدالت الانسانیه، ترجمه شده امام علی و حقوق بشر، امام علی و انقلاب فرانسه، امام علی و سقراط. به این چیزا ترجمه. یه وقتی هم خدمت رهبر انقلاب رسید، سال 93 تو همین محرم هم فوت کرد، اوائل محرم بود، که خودش میگه اون ملاقاتی که با رهبر انقلاب داشتم، آقا به من فرمودن یه کتابی راجع به زینب سلام الله علیها بنویست. خب لرد جرداق همه عشقش علی بود و میگفت ای کاش زمانه تمام توانش رو به کار میگرفت و هر دورانی یه علی تحویل جامعه میداد. خیلی راجع به پیامبر و اینا خیلی چیزی ننوشته، مطالبی هم راجع به امام حسین داره، ولی از 13 سالگی با نهج البلاغه رشد کرده، بزرگ شده، 200 بار خوانده. او میگه این عهدنامه یه طرف، اعلامیه حقوق بشر هم یه طرف. اعلامیه حقوق بشر هم خب خیلی ها زحمت کشیدن، حقوقدان های دنیا نشستن و نوشتن و الان هم تو سازمان ملل. منتها اولا 13 قرن با هم زمان فاصله داره، مال امیرالمومنین سال 38. نکته دوم این است که جورج جرداق میگه در اعلامیه حقوق بشر عواطف نیست، معنویت نیست و از همه مهمتر عمل نیست. اونایی که نوشتن حقوقدانن، ما خودشون معلوم نیست عمل کنن، ولی عهدنامه مالک اشتر معنویت توشه. حضرت فقط حکومت رو نگاه نکرده، به مالک اشتر توصیه های معنوی هم داره. آقایان عزیز، جوان ها، گفت آب دریا را اگر نتوان کشید هم به قدر تشنگی باید چشید. اول عهدنامه امیرالمومنین به مالک میفرماید 4 تا چیز جزء اولویت های حکومت. اینو به همه مسئولی درز میکنه. لما والله، وقتی امیرالمومنین مالک اشتر رو فرستاد، که مالک اشتر هم به مصر نرسید، تو مسیر شهید شد، ولی این عهدنامه به عنوان یه سند هست. جناب مالک، یه کشور، یه حکومت 4 چیز باید توش لحاظ بشه. جبایت خراجها، اول بودجه است. دولت بی بودجه که نمیتونه کار کنه. مالیات و سایر منابع باید اخذ بشه، دولت پول داشته باشه بخواد هزینه کنه. این غیر از زکات و خمسه. یه وقتی بعضی میگن آقا خب خمس جای مالیات رو بگیره، نه، اداره کشور با جبایت خراجها. دوم، حضرت فرمودن جهاد عدوها، حکومت وظیفش مبارزه با دشمنه. اگر دشمن از مرز حمله کرد، مثل صدام که به ما حمله کرد، باید جلوش ایستاد. اگر حمله به فرهنگ کرد، مثل این حتاکینی که امروز به قرآن جسارت کردن و مقام معظم رهبری امروز بیانیه دادن، برخورد کردن، مردم بیرون ریختن، بالاخره جهاد فقط جهاد در جبهه نیست، دشمن از هر راهی وارد شد، باید جلوش ایستاد. پس یه حکومت یک اقتصاد میخواد، دو اقتدار. اقتدار باید قوی باشه، اینطور نباشه که تا پای حکومتش بیان نتونه دفاع کنه. و افتخار یه حکومت اینه که بتونه تمامیت ارضیشو نگه داره. سوم، که حالا این منظور منه، استصلاح اهلها، مردم رو اصلاح کنه. این اصلاح دو جور اصلاحه، یکی اصلاح اقتصادی، بعض مردم سامان داشته باشه، بتونن زندگی کنن، دغدغه نداشته باشن، مستاجر گیر نباشه، جوان تو ازدواجش گیر نباشه، دختر خانم تو جهیزیهش گیر، وظیفه حکومته. استصلاح
یه معناش هم اصلاح فرهنگی و اعتقادی است. نمیتونه یه حکومت به عقاید و فرهنگ جامعه بی توجه باشه. امیرالمومنین میفرماید بودجه یک اقتصاد، دو نظامی اقتدار. کشور باید مقتدر باشه. کسانی که فکر میکنن اگر مثلا یک کشور اسلحه نداشته باشه، موشک نداشته باشه، امکانات نداشته باشه، این راحت تر میشه باش کنار اومد. نه، دشمن باید اعد و اعد لهم مستطعتم من قوه، زبان زور میفهمه. نباید درگیر شد، اما نباید آدم خودشو دستشو خالی کنه، تقدیم کنه به دشمن. سوم اصلاح و چهارم امارت بلادها. شهرها رو هم باید امارت کنه، یعنی بسازه. بلاد رو خیابون میخواد، جاده میخواد، راهن میخواد. نگاهش هم تساوی باشه، همه بودجه ها تو مرکز نیاد. نه، اونی که تو کردستان، اونی که تو سیستان، اونی که تو بندرعباس. وظیفه حکومت در اداره کشور اول جذب بودجه است، بعد نه با هم هم است و اقتدار نظامی است، بعد اصلاح مردم، هم از نظر اقتصادی هم از نظر اعتقادی و فرهنگی، و بعد امارت بلاد. من دیشب راجع به اصلاح نگاه صحبت کردم. یه بحث ما اینه دیگه، ما داریم شبا بحث میکنیم ان اورید الا الاصلاح. گفتیم نگاه ها باید اصلاح بشه. نگاه غلط قضاوت غلط میاره. یحسبه الظمآن ماء. امشب موضوع سخنم اصلاح باورهاست. شما اکثرا جوونید، نوجوونید، عقیده خیلی مهمه، باورها باید درست بشه. و جالبم هست اینو به شما بگم، امام صادق میفرماید سه چیز همه میگن حق با ماست. یکی اعتقاداتشونه. شما الان به هر مذهبی بگی میگه من درست میگم، به هر کی بگی. سلاس و خلال یقول و کل انسان انه علا ثواب منها. سه ویژگیز به هر کسی بگی میگه حق با منه. یکی دین و هلذی اعتقدو. الان شما خب شیعه هستید، پیرو اهل بیتید، پیرو قدیرید، پیرو امام حسینید، میگید ما درست میگیم. الان شما برید توی جامعه مسیحیت، یه جوان مسیحی میگه من درست میگم. برید تو جامعه مثلا زرتشتی ها، بودایی ها، لائیک ها، فرق نمیکنه. تو خود مسلمان ها ما فرقه های مختلفی داریم. آقا ملاک برای عقیده صحیح چیه؟ من امشب اینو میخوام عرض کنم. بالاخره یه ملاکی داره دیگه. شما الان تو علم پزشکی اگه یکی مریض بود، 20 تا دکتر بینشون اختلاف شد، این میگه باید عملش کنی، این میگه باید شیمی درمانی بشه، این میگه دست بهش نذارید همینطور بمانه، اون یکی میگه باید لیزر بشه، اون میگه باید دارو بخوره. وقتی اختلاف میشه میگن آقا برید ببینید بزرگ پزشکا کیه، اعلم، آگاه ترینشون ببرید. الان خود آقایون اطباء وقتی کار میپیچه شورای پزشکی دارن و بعد اون عالم ترینشون نظر میده، میگه آقا این کار صورت بگیره، حرف آخر رو میزه. خب این که نمیشه آقا، هر کسی تریبون دست بگیره تو فضای مجازی، یکی به امام حسین بزنه، یکی به امیرالمومنین، یکی به قرآن شبهه ایجاد کنه. باورها باید درست بشه. امام صادق فرمود سه چیز همه میگن حق با ماست، یکی تو دینشون، یکی تو خواهش هاشون، هواه الذی یستعلی، هر کی هر چی میخواد میگه حق با منه. یکی هم تو برنامه ریزی هاشون. شما ببین هر دولتی میاد میگه قبلی اشتباه کرد. تدبیره الذی، تدبیره بالامور، تدبیر یعنی برنامه ریزی. خب این نکته مهمی است. امام حسین علیه السلام، آقایون، خواهرها، جوونا، 50 سال بعد رحلت پیغمبر مواجه شد با عقاید خراب، مردمی که دیگه علی رو دارن سب میکنن بعضیا. این علیی که من کنت مولا فهازا علی مولا بوده، حالا دارن ناسزا بهش میگن تو منبرها. خب شما این عقیده درسته؟ حدیث دارن جعل میکنند، فضایل اهل بیت رو دارن انکار میکنند. لذا امام حسین فرمود الا و ان السنه قد امیت، دین از بین رفته. الناس عبید الدنیا و دین لعق على السنتهم، دین شده لغلغه زبان مردم. یه عبارتی دارد ایشون، ببینید شما یه کاسه آب رو نگاه کنید که آب توشه، اگه برش گردونید اینطوری همه آباش بریزه،
یه کمی تش میمانه، مثلا یه انگوش بزنید آدمو سیر نمیکنه، فقط تری تش میمانه. امام حسین فرمود معروف شده مثل کاسه‌ای که بر میگرده، ادبر معروفها ولم یبقى منه الا صبابه که صبابت الانا، یعنی تری از دین برعکس شده، همش ریخته، فقط یه تری کف کاسه مانده در این شرایط امام حسین. لذا انما خرجت لطلب الاصلاح، یعنی اصلاح اعتقادات، یعنی اصلاح رفتارها، یعنی اصلاح نگاهها، تمام اینا که حالا ما این شبا انشاءالله مورد بحث قرار میدیم. آقایان عزیز، جوانای عزیز، ممکنه شما سوال کنید کی گفته عقیده ما درسته؟ بله، در اصلاح باورها باید رفت سراغ کارشناس، باید رفت سراغ کسی که آشناست، سراغ کسی که میشناسه مسائل رو، اطلاع داره. این نکته مهمی است. من خواهشم از شما جوانا اینه، اگر تو فضای مجازی، اگر تو جلساتتون با یه شبهه‌ای برخورد میکنید، عقایدتون به هم بریزه، پیش یه کارشناس برید. چرا عبدالعظیم پیش امام هادی می آمد زانو می زد، عقایدش رو اظهار می کرد، 1 2 3 آقا می فهمود نه درسته، خیالت راحت باشه. و فقط هم ایشون نبوده، من چند مورد دیدم توی تاریخ، امام صادق نشسته، یه جوانی آمد خدمت ایشون، جوان سلام کرد، آقا فهمودن بفرمایید، گفت آقا من خدا رو قبول ندارم. چرا قبول نداری؟ گفت برای اینکه من نه خدا رو میبینم، نه لمس میکنم، نه باش دست میدم، نه باش حرف میزنم، خب من چی رو قبول کنم؟ چیزی که من هیچ ارتباط، من هرچی ببینم قبول دارم، زمین رو میبینم قبول دارم، آسمان رو میبینم قبول دارم، شما رو میبینم قبول دارم، چیزی که نمیبینم که من نمیتونم قبول کنم. خب حالا چه کار باید بکنیم؟ اگه کسی بیاد پیش من و شما به همین صراحت پیش امام، من روایت دیدم تو مکه طرف آده خدمت امام صادق میگه اتظن انک امام، شما فکر میکنی امامی؟ به همین صراحت. یکی به من میگه شما فکر میکنی آخوندی بهم بر میخوره؟ به همین صراحت. آقا فهمیدن خب یه سوال میشه من از شما بپرسم؟ گفت بله آقا. جوان مؤدبی بود، آقایون تو سوال کردن ادب باید باشه. قرآن میگه چیزایی که به دردتون نمیخوره نپرسید، چیزی که میپرسید ببینید. حضرت موسی وقتی میخواست بره پیش خضر شاگردی کنه چقدر قشنگ گفت هل اتبعک، میشه من مرید شما بشم بیام دنبال شما چیز یاد بگیرم؟ آقا فهمیدن من یه سوالی از شما میکنم، این عالمو که میبینی، حالا خدا رو نمیبینی، ماهو که میبینی، خورشیدو که میبینی، زمینو که میبینی، درختو که میبینی، اینا رو که میبینی؟ گفت بله بله اینا رو میبینی. فهمید خب اینا از کی بوده؟ آیا کسی اینا رو درست کرده؟ یعنی خورشید نبوده و خلق شده، ماه نبوده و خلق شده، زمین نبوده و خلق شده، یا اینا از اول بوده، اصلا از نداره، همیشگیه؟ رفت تو فکر. آقا هم خب جواب بده دیگه، خب بالاخره دو تا جواب بیشتر نداره، یا آره یا نه. گفت یبن رسول الله نه، اینا همیشه بوده، چون دید اگه بگه نبوده بعد درست شده، خدا آقا ازش میپرسه کی درست کرده، باید بگه خدا، گیر میکنه دیگه. گفت نه آقا، اینا همیشه بوده، اینا ازلیه، ابدیه، همیشه اینا بوده. آقا فهمیدن جوان تو که خودت الان گفتی من چیزی رو که نبینم قبول ندارم، مگه نگفتی؟ خب تو مگه صدها سال پیش بودی که میگی اینا همیشه بوده؟ دیدی یه چیزی قبول کردی که ندیدی؟ آقا فوراً یه نقض بهش زد، یه نقض. جوانی که میگه من چیزی رو نبینم قبول ندارم، الان چیزی رو قبول کرد خودش که ندیده، و اون چیه؟ قدیمی بودن این عالم، در صورت که ایشون در قدیم نبوده. چه حرفی آقا، شما جاذبه هم نمیبینی، شما فرشته ها هم نمیبینی، شما روح هم نمیبینی، شما یه زنده و مرده فرقش چیه؟ وزنش کن ببین، وزن مثلا این روح از بدن این خارج شده ها، وزن کم شده ازش، مگه میبینی روحش رو؟ میگه پدر بزرگم مرد، چی شد روح کوکو، روحش کجا رفت؟ دیدی شما؟ گفت آقا درست میگید شما. فبهت الشاب، بعد آقا براش توضیحاتی داد. کسی بخواد باور رو، یه منکر خدا اومد پیش امام صادق گفت دلنی علی معبودی، آقا من بگو خدا چیه؟ یه بچه ای از در وارد شده تخم مرغ دستش، آقا فهمدن انظر الی هذا البیز، نگاه کن به همین تخم مرغ. خب ببین این
نمیشه که این جلد نازک، جلد زخیم، زردی، سفید، این نظمی که تو این آخه نمیشه. شما یه نقاشی رو قبول نمیکنی خودش خلق شده باشه، چطور قبول میکنی عالم بدون خالق باشه؟ این معیاره، این عقاید صحیح. ببینید من یه چیزی خدمت شما عرض کنم، چرا بعضیا باوراشون رو درست نمیکنن، چرا از دین میگریزند؟ یک، جهل، از روی نادانی. قرآن میفرماید قوم موسی وقتی از دریا عبور کردن عصا براشون اژدها شد، معجزه ها رو دیدن. حالا قبلش بود یه خورده بهشون حق میدیم، آقا شما یه پیغمبری عصاشو بزنه زمین اژدها بشه، بعد بزنه به دریا بشکافه، بعد بزنه به کوه آب بیاد، معلومه دیگه فرعون نابود بشه. بعد از این همه معجزه رسیدن به یه روستایی، مردم اون روستا بت میپرستیدن، گفتن یا موسی اجعل لنا الها، یه بت هم برای ما درست کن. شما باشی عصبانی نمیشی؟ این همه نشانه خدا برای شما من آوردم. حالا حضرت موسی گفت انکم قوم تجهلون، خیلی جاهلید که با این همه علامت. یک، دو، تقلید. قرآن میگه مشرکین میگفتن بابا ما بت پرست بوده، انا وجدنا آباءنا، ما هم طبق همونو عمل میکنیم. بابا بابات نفهمید، اشتباه کرد، کی گفته هرچی بابا میگه درسته؟ خب دو. سوم، عاملش آزادیه. بعضی میخواد راحت باشه، بل یرید الانسان لیفجر، میگه بابا دینداری سخته. فردا میگه حجاب. خب بنده خدا بودم اشهد ان لا اله الا الله نمیگم. خب بگو، خب ببینیم اگه اینو بگم بعدش میگه بگو اشهد ان محمدن رسول الله. بعدش هم میخواد امام و بعدش هم میگه نماز و بعدش هم میگه روزه و بله. قرآن میگه بعضی برای آزادی مطلق، رها بودن، این سه تا. گاهی هم روی لجاجت، این خیلی زیاده. من یه آدرس به شما میدم، فرصت کردید ببینید. اولا جوانا قرآن بخونید، یکی از راه های دفاع از قرآنه که قرآن رو بخونید. چرا قرآن آتش میزنن؟ چون میترسن. ببینید چی تو این کتابه، ما که کتابمون رو مخفی نکردیم، به همه دنیا عرضه کردیم، به همه زبان. ببینید چی داره قرآنی که 779 بار کلمه علم توش اومده، قرآنی که 49 بار کلمه عقل توش اومده، قرآنی که میگه ها تو برهانکم، هر کی میخواد با من حرف بزنه برهان و استدلال بیاره. انقدر واژه نماز تو قرآن نیومده که واژه علم اومده. سوره ای داریم تو قرآن، سوره مدثر، دیدید یا ایها مدثر، اونجا یه داستانی دارد به نام اس نیورده که خدا تو قرآن وقتی این داستان رو نقل میکنه دو بار میگه مرگ بر این آدم. ما تو قرآن چند جا مرگ داریم ولی دو بار نداریم. مثلا داریم قتل الانسان ما اکفره، مرگ بر آدمایی که کفران میکنه، خب اینو داریم. یا مثلا فرض کنید جای دیگه داریم قتل، اما دو بار پشت سر هم بگه مرگ مرگ، خدا شعار داده. اینجا تو سوره مدثره راجع به کیه؟ ولید ابن مغیره. ولید ابن مغیره پول داشت، اولاد داشت، امکانات داشت، از سران بزرگ مکه است که خیلی ها میگفتن اگه کسی قرار پیغمبر بشه ایشون بشه، چون پول داره. این آدم رو لجاجتش، چون خودش یه بار اومد گفت این حرفایی که پیغمبر میزنه معجزه است، این حرف بشر نیست، خودش گفت. عناد، لجاجت. شما فکر کردید ابوجهل نمیشناخت پیغمبر رو؟ خوب میشناخت. شما فکر کردید عمر صد جهل داشت به امام حسین؟ نه به خدا. تو همین ماه محرم ظاهرا ششم یا هفتم بوده، امام حسین فرستاد دنبالش، گفت بگو بیا با هم صحبت کن. گفت باش. با 20 نفر آمد، با 20 تا فارس اسب سوار. امام حسین هم با 20 نفر آمد، دو تا هیئت 20 نفره شد 40 نفر در مقابل هم. آقا فهمیدن ما نمیخوایم بجنگیم، که میخوایم گفتگو کنیم، اگه صلاح میدونی اینا رو مرخصشون کن دو سه نفر صحبت کنیم. گفت باش. امام حسین 20 نفر رو برگردون، خودش شد و ابوالفضل العباس و علی اکبر، سه نفر. عمر سعد هم گفت برگردید، خودش شد و پسرش و غلامش.
پسرش حفص و غلامش، سه هیئت شش نفره نشست. آقا مذاکره که نمیخواست بکنه، میخواست اتمام حجت کنه. فرمود یا عمر الا تتق الله الذي الیه معادک، از قیامت نمیترسی؟ فنظر من انا، یه خورده فکر کن من کیم. بابا من کیم؟ شما فکر کن من از آسمان که نیومدم، از زیر زمین که نیومدم، من توی این مدینه زندگی کردم، من توی این کوفه بابام حاکم بوده، من کیم؟ فنظر من انا، انا ابن بنت نبیکم، من پسر دختر پیغمبر شما. خود این نزدیکتر از امام حسین کیه به پیغمبر؟ اهل نماز، اهل دعا، اهل این دعای عرفه من. حالا من عرض میکنم این خب به چه جرمی منو میکشی؟ سرشو انداخت پایین، حرف نداشت بزنه. گفت آقا من حرمت شما رو میشناسم، بزرگی شما رو میدونم، من اگر در این حادثه شرکت نکنم، ابن زیاد و حکومت خانه منو از من میگیره، زن و بچه‌م رو آواره میکنه. آقا فهمدن من به خانه میدم، به زن و بچه‌ت هم امان میده. گفت آقا مال منو ازم میگیره. فرمود من باغ بد میدم. یه باغی تو مدینه حضرت داشت که یه وقتی معاویه پول سنگینی پیشنهاد کرد برای اینکه این باغ رو بخره، امام حسین بهش نداد. باغی بود که امیرالمومنین درختاشو خودش کاشته بود، 500 تا درخت، پای هر درخت دو رکعت نماز خوانده بود، باغ پر محصولی بود. فرمود اینو بد میدم اگه مال تو نمیگیره. چی بگه؟ گفت آقا به من قول دادن من بشم استاندار ری. این شهر ری اون موقع تهران که به کار نبود، این ری معروف بود دیگه، ری در زمان خلیفه دوم فتح شده بود، بشم اینجا استاندار. آقا فرمود منو صادق میدونی؟ گفت بله. فرمود اگه به منو کشتی به ری نمیرسی، حکومت رو به تو نمیدن، اونجا رو دست تو نمیدن. بلند شد و پشتشو کرد و رفت. وقتی رفت آقا فرمود میبینم یه روزی تو همین کوفه سرش بالای نیزه، بچه ها دارن بهش سنگ میزنن. همینطور هم شد، سرش رفت بالا نیزه، مختار کشتش دیگه، تو رخت خوابش کرد. آقای نفرین هم بهش کرد، فرمود ذبحک الله علی فراشک، خدا تو همون رخت خواب جان تو بگیر. جوان ها به اعتقاداتتون اهمیت بدید. یه کتاب اعتقادی، خدا رحمت کنه شیخ مفید، اینا رو شما کمتر شنیدید. شیخ مفید از علمای ماست که در کاظمین دفنه 200 جلد کتاب داره. ایشون یک کتاب داره به نام تصحیح الاعتقادات، ترجمه فارسی هم شده، تصحیح الاعتقادات یعنی اعتقادات صحیح. اصل کتابش مال شیخ صدوقه به نام اعتقادات. ایشون یک توضیحی داده. حالا من نمیگم این کتابو بخونید، مرحوم کاشف القطاع کتاب داره به نام شیعه و اساس شیعه، از شیعه و اصول، دیگران دارن. از همه راحت تر آقای مطهری که مقام که رهبر کبیر انقلاب حضرت امام، گفتن تمام آثار ایشون مفید، عقاید، اصلاح عقاید. امام حسین قیام کرد این اعتقادات درست بشه، بفهمن. شما میدونید نامه‌ای که امام حسین به مردم کوفه نوشته بحث امامت توشه، بحث امامت توشه. خطبه‌ای که روز عاشورا خونده وقتی ایستاد مقابل مردم، فرمود عجله نکنید، من فرار نمی‌کنم که 30,000 تا آدم منو محاصره کردید، حتی اعزکم، من یه خورده شما رو نصیحت کنم. صحبتاشو ببینید. با یه حدیث عرضمو تمام میکنم. امام کاظم علیه السلام، پدر بزرگوار حضرت فاطمه معصومه که ما در جوارش هستیم، فرمود همه شما به 4 دانستن نیاز دارید، به 4 معرفت نیاز دارید. این حرف آخر منو دعاتون کرد. وجدت علم الناس فی 4، بینی و بین الله. شبا قبل هم گفتم از منبر ما یک کلمه یادتون بمونه کافیه، لذا همیشه هم سعی میکنم آخر منبر خلاصه کنم. این خلاصه ی عرض من. فرمود همه ی علما تو 4 کلمه جمعه. جوانا این 4 رو حلش کنید. 1، ان تعرف ربک، خدا رو بشناسید، با خدا رفیق باشید. 2، ان تعرف ما صنع بک، خودتونم بشناسید، توانمندیتونو، استعدادتونو، رشته مورد علاقتونو. حالا چه کرده با خدا، خدا با شما، چه توانمندی، چه استعدادی به شما داده؟ خودشناسی. 3، ان تعرف ما اراد منک، وظیفتونم بشناسید.
آخه بعضی از ماها، من شما را استثارت نمی کنم، شما خیلی بزرگواری، شما خدا شما جوانا رو خیلی دوست داره. من جوانا رو میبینم میگم به من دعا کنید، چون ان الله یحب الشاب العابد، خدا جوان عابد دوست داره. یه نماز دست با شکسته شما از یه ساعت نماز من بالاتره، چون شما دوست داره خدا شما. من باید بدوم برسم، شما رسیدی. خدا جوان تائب و دوست داره، خدا افتخار میکنه به جوان. جوانی که صحنه حرام ببینه چشمشو فرو بندازه، خدا بهش ملائکه بهش افتخار میکنه، میگه این میتونست گناه کنه. بله، یه وقتی پیرمرد 95 ساله است تو نمیتونه گناه کنه، این میتونست گناه کنه. ببین سرش از حیا کرد، انداخت پایین، و لذا برکت تو زندگیتون میاد. ثمره این مجلس های امام حسین، چرا با این مجلس ها در میفتن؟ چرا میخوان تعطیل کنن؟ چرا شبه افکنی میکنن؟ چرا دارن خودشونو تیکه تیکه میکنن تو این شبکه های مجازی؟ خب میفهمه آقا این جمعیت جوان امشب تو این جلسه، خانومای محترم تهران جاهای مختلف، هزاران جوان، خب اینا معلومه اینا خوف داره. ما که همش روزه نمیخوان، میگه من 3 دقیقه روزه میخوانم. این جلسات جلسات وعظ احیای امر وظیفه شناسی. اگه قرار شد همه وظیفه ما خوردن باشه، دویدن باشه، ورزش کردن باشه، که ما از انسانیت چی بردیم؟ الرحمن علم القرآن، خلق الانسان، علمه البیان. خلق الانسان 2 تا علمه داره، یکی قبلش علمه القرآن، یکی علمه البیان. این علم، این آگاهی. پس 1 خداشناسی، 2 چی شد آقا؟ خودشناسی، 3 وظیفه شناسی. ان تعرف ربک، ان تعرف ما صنع بک، ان تعرف ما اراد بک. 4 که از همه مهمتره، انشالله باز شبای بعدم به همین بحثو داریم شبا میکنیم دیگه، ان تعرف ما یخرجک من دینک، آسیب شناسی. ببینید آسیب زندگیتون کجاست، کجا تو زندگیتون بی برکتی میاره؟ از زبان، از دروغ، از چشم، از لقمه، از رابطه نادرسته، از رفیق بده، نمیدونم. چون شما که اینجا نشستید، نه من شما رو میشناسم نه شما، این لطف خداست، ستار العیوبه، و الا یکیمون به حرفا هم یه گوش نمیداد. امام رضا فرمود اگه مردم از زندگی هم خبر داشتن، جنازه هم رو دفن نمیکردن. او فلانیه. من گاهی خودم فکر میکنم صفات خدا همش خوبه ها، ولی این ستار العیوب بودنش از همه خوبتره. یعنی پوشانده، چه میدونم تو خلوت شما چه میکنی، من شما چه میدونی من چه کار میکنم. پوشانده، حالا که پوشانده، نقاط ضعف خودمون رو رفع کنیم. خداشناسی، خودشناسی، وظیفه شناسی و آسیب شناسی. انشاءالله خدا به همه شما توفیق عنایت بفرماید. السلام علیک یا ابا عبدالله. الحمدلله رو فرش روزه حسین نشسته.